برنامه را با چند خبر کوتاه ادامه می دهیم. دفتر آیت الله العظما سیستانی صبح امروز دوشنبه با صدور بیانیه رسمی به تمجید مقاومت ملت عراق در برابر داعش اشاره کرد. در بخشی از این بیانیه که نسخه از آن به دست خبرگزاری اخبار شیعه رسید آمده، آیت الله العظما سیستانی ضمن استقبال از کریستین ریچر رئیس کمیته سازمان ملل درباره تحقیق جنایت‌های داعش، جنایت‌های صورت گرفته توسط این گروه تروریستی را تقبیح کرده و مقاومت ملت عراق در برابر آنها را مورد تمجید و تحسین قرار داد. سنی‌های تندروی داعش مسئولیت انفجاری که به کشته شدن 9 نیروی پلیس عراق در اثر انفجار بمبی در مسیر کاروانشان در نزدیکی کرکوک منجر شد بر عهده گرفتند. داعش در بیانیه گفت جنگجویان این گروه به گشتی پلیس فدرال حمله کرده و بمبی را علیه آنها منفجر کردند و سپس با سلاح‌های سنگین و بمب‌های دستی به حمله ادامه دادند. روزنامه ایندیپندنت چاپ انگلیس با انتشار گزارشی به اظهارات اخیر گلوبدین حکمتیار سیاستمدار اسلامگرای افغانستان پرداخت. گفتنی است حکمتیار که به دلیل کشتار مردم در جریان جنگ داخلی افغانستان به ویژه کشتار فجیع شیعیان لقب قصاب کابل را کسب کرده، مدعی شد داعش از شهر دوشنبه تاجیکستان رهبری می شود. محمد رئیس زاده رئیس سازمان نظام پزشکی ایران گفت با روند فعلی تا 5 سال آینده در برخی از رشته ها از جمله جراحی قلب دیگر جراح نخواهیم داشت و باید بیماران را به خارج بفرستیم. وی در یک سال گذشته بارها نسبت به وضعیت بحران زده جامعه پزشکی هشدار داد و اظهار کرد با این نابسامانی ها راه به جایی نمی بریم و برای برون رفت از دالان هزار توی مشکلات خواستار تشکیل شورای راهبردی ملی است. مدیریت سازمان آتش نشانی شهر نجف اشرف با صدور بیانیه از نجات یافتن جان 30 زائر توسط نیروهای این سازمان که در معرض خطر در یک آتش سوزی در این شهر قرار گرفته بودند خبر داد. در بخش از این بیانیه آمده بر اثر آتش سوزی در یکی از هتل‌های شهر نجف اشرف جان این زائران که بیشترشان عربستانی بودند به خطر افتاد. چندین زائر و شهروند عراقی نیز در این حادثه نجات یافتند. بخش امور دینی و علوم قرآنی تولیت زیارتگاه های شیعی در نظر دارد مسابقات ملی قرآن در زیارتگاه میثم تمار در نجف برگزار کند. قرار است این مسابقات 24 و 25 دسامبر امسال برابر با 3 و 4 دی ماه برگزار شود و گروه های قرآنی زیارتگاه های شیعی از استان های مختلف عراق در آن شرکت کنند. با بهبود وضعیت امنیت در سوریه و کاهش نسبی نفوذ سنی‌های تندروی داعش در این کشور، صحبت بازگشت آوارگان به کشور و شهرشان بیش از پیش به گوش می‌رسد. در همین راستا العربی الجدید نوشت مقام‌های ترکیه هفته گذشته 15 خانواده پناهنده سوری را که در شهر آنکارا اقامت داشتند علی‌رغم کامل بودن اسناد اقامتی از طریق گذرگاه مرزی باب السلامه به شمال سوریه انتقال دادند. مجتمع حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها از مراکز مرتبط با دفتر بزرگ مرجع جهان تشیع آیت الله العظما سید صادق حسینی شیرازی دامزلو در شهر کابل افغانستان طی روزهای اخیر مجری چند فعالیت خیریه بود. این مجتمع در تاریخ 24 آذر ماه 1401
کمک‌های نقدی و مواد غذایی خود را در میان بیش از 150 خانواده یتیم و نیازمند توزیع کرد و در راستای توزیع مساعدت‌های ماهانه این مجتمع، بسته‌های معیشتی این مجموعه در میان بانوان شاغل نیز در کارگاه ریسندگی مجتمع حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها توزیع شد. بیش از 100 خانواده نیازمند، یتیم و شهید از این اقدام خیریه بهره‌مند شدند.